موضوع استفاده از زنان برای حذف مخالفان سیاسی تو بیشتر سیستم‌های امنیتی جهان سابقه داره. توی ایران هم از زمان شاه رایج بوده. تو سالهای 46 و 47 شمسی ساواک برای ساکت کردن واعظان و روحانیون مخالف حکومت پهلوی 5 نفر از اونا رو به وسیله یکی از زنان عضو ساواک اغفال کرد تا در حین برقراری رابطه جنسی از اونا عکس و فیلم تهیه بشه. بعضی از فعالای سیاسی یه روایت مشهور بین خودشون دارن که میگه باید 3 تا زیپ سیاستمدار همیشه بسته باشه: شلوار، جیب و دهان. قبل از شروع از پایین همین ویدیو عضو کانال ما بشید و با زدن دکمه زنگوله کنارش قبل از همه از ویدیوهای جدیدمون مطلع بشید. پرویز ثابتی، مسئول اداره سوم ساواک، یعنی مهمترین بخش سازمان اطلاعات و امنیت کشور، قبل از انقلاب 57 تو کتاب دامگه حادثه نوشته که تو سالهای 46 و 47 شمسی ساواک برای ساکت کردن واعظان و روحانیون مخالف حکومت پهلوی محمد تقی فلسفی، عبدالرضا حجازی، محمود انصاری قومی، جعفر شجونی و سید محمد صادق لواسانی رو به وسیله یکی از زنان عضو ساواک اغفال کرد. بعد از سخنرانی 10 بهمن سال 1350 فلسفی در حمایت از آیت الله خمینی، ساواک فلسفی رو احضار میکنه و توی این دیدار نصیری رئیس وقت ساواک به فلسفی میگه تغییر روش بدین و دست از انتقاد بردارین. منبر برین ولی عادی. اگر قبول میکنید و به ما قول میدین خیلی خوب، ولی اگه قبول نکنی عکسی تهیه شده که حیثیت شما رو برباد میده. مگه فلسفی کی بود و تو چه جریاناتی دست داشت که ساکت نگه داشتنش انقدر مهم بود؟ محمد تقی فلسفی سال 1287 در شهر تونکابون به دنیا آمد. پدرش محمد رضا تونکابونی یکی از علمای مازندران بود. محمد تقی در سن 6 سالگی به دبستان توفیق رفت و صرف و نحو و مقدمات علوم دینی رو یاد گرفت و با اصرار و پافشاری مادرش به منبر رفت. در طول هفته مشغول تحصیل بود و 2 روز آخر هفته رو به منبر میرفت. برای اولین بار تو سن 16 سالگی بود که تو مدرسه فیلسوف ها به منبر رفت و در وصف اولین امام شیعیان صحبت کرد. 24 ساله بود که با دخترعموش ازدواج کرد و ثمره ازدواجشون 5 پسر و 1 دختر شد. فلسفی با شکلگیری حزب توده در منبرهای خودش از این حزب انتقاد میکرد. در گزارش ساواک درباره فعالیت‌های فلسفی علیه حزب توده اومده که ایشون در لفافه و گوشه کنایه حرف نمیزنه. صاف و پوسکنده علیه حزب توده صحبت کرده. بدون تردید این تبلیغ اثر خوبی در مردم خواهد گذاشت. و چند باری هم توسط حزب توده مورد سوء قصد قرار گرفت که جون سالم به در برد. بعد از اینکه آیت الله بروجردی مرجع تقلید شیعیان ساکن قم شد، فلسفی رو به قم فراخوند و ازش خواست که نمایندگی اون رو برای رسوندن پیام‌های مرجعیت به مقامات دولتی و شاه به عهده بگیره. فلسفی هم قبول کرد. پیام‌های آیت الله بروجردی یا به طور مستقیم و به صورت شفاهی یا به وسیله احمد خادمی، خادم بروجردی، یا از طریق نامه به فلسفی میرسید و فلسفی هم اونا رو منتقل میکرد. توی یکی از همین نامه ها بروجردی از زیاد شدن تعداد بهاییان در ارکان دولت گله کرد و گفت که زیاد شدن نفوذ و تقویت آیین بهایی در کشور از روی عمد و قصده. فلسفی هم نارضایتی آیت الله بروجردی رو به گوش شاه و مقام‌های دولتی رسوند و داستان به جایی رسید که موجی از بهایی ستیزی در کشور به راه افتاد. جدی‌ترین موج آزار بهاییان تو دوران پهلوی از رمضان 1334 شروع شد. زمانی که به درخواست بروجردی حکومت به محمد تقی فلسفی اجازه داد تا توی رادیو سراسری بر ضد بهاییان سخنرانی و مردم رو علیه بهاییان تحریک کنه. با پخش شدن این سخنرانی از رادیو مردم به خیابونا ریختن و تظاهراتی علیه بهاییان به راه افتاد و تو خیلی از مناطق بهاییان با قتل و غارت مواجه شدند. عده‌ای میگفتن یکی از دلایل این موج از بهایی ستیزی این بود که شاه به دستگاه روحانیون دینی که بهش کمک کرده بودن قدرت رو از مصدق پس بگیره
احساس دین میکرد و به همین خاطر جلوی اونا رو نمیگرفت. به دنبال تحریکات روحانیون در تهران، دولت دستور داد تا دارایی‌ها و املاک بهائی‌ها تو شهرهای مختلف کشور مصادره بشه. توی این دوره تعدادی از بهائیان به قتل رسیدن و عده‌ای از بهائیانی که در دولت کار می‌کردن اخراج شدن. اوضاع وقتی بدتر شد که روحانیون کلنگ در دست با همراهی فرماندهان ارتش گنبد حضیرت القدس رو تخریب کردند. حضیرت القدس ساختمون مرکز اداری بهائیان تو تهران بود که فلسفی میگفت چون گنبد این ساختمون شبیه مسجد مسلماناست باید تخریب بشه. خونه باب در شیراز که مهمترین مکان مقدس برای بهائیان بود غارت و تخریب شد. گورستان بهائیان توقیف و به دست عده‌ای از اراذل و باش تخریب شد. جسدهای بهائیان در خیابونها و در ملأ عام سوزونده شد. بعد از این اتفاق آیت الله بروجردی که شروع کننده این جریان بود نامه‌ای سرگشاده به فلسفی نوشت و به خاطر خدماتش به اسلام و سلطنت ازش تشکر کرد. داستان به همین جا ختم نشد. روحانیون درخواست داشتن که تو مجلس قانونی تصویب بشه که آیین بهایی رو غیر قانونی اعلام کنه و خدمت به این آیین یک جرم کیفری باشه و مجازات مناسبی هم براش تعیین بشه. همه اموال بهاییان توقیف بشه و عایدی حاصل از اونا به مؤسسه‌های تبلیغات اسلامی داده بشه. همه بهاییان از شغل‌های خدمات عمومی اخراج بشن و اجازه فعالیت‌های مذهبی از اونا سلب بشه. ولی فشارهای جامعه جهانی بهایی، مطبوعات خارجی، سازمان ملل متحد و کشورهای خارجی باعث شد که شاه همکاری خودش با روحانیون رو متوقف کنه و جلوی ادامه یافتن جریان رو بگیره. مجلس هم اگرچه به روحانیون اطمینان میداد که برای محافظت از اسلام همه راه‌ها رو تو چارچوب قانون به کار میگیره، ولی به طور جدی از صدور قانونی که مد نظر روحانیون بود خودداری میکردن. اسدالله علم در خاطرات خودش جریان اون ایام رو اینطور روایت کرده: به چند مجلس روزخونی رفتم. توی یکیش محمد تقی فلسفی روی منبر بود. این آخوند تاریخچه درازی داره. در اون زمان مقامات انتظامی و شاهنشاه رو اغفال کرد و پیکاری علیه بهائی‌ها به راه انداخت که نزدیک بود یک قائله مملکتی بشه. در چندین شهر مردم بهائی‌ها رو کشتن. هر روز ظهر تو ماه رمضان منبر میرفت و سخنرانیش از رادیو پخش میشد. اونقدر مردم رو تحریک کرد که قائله‌ای بزرگ در سرتاسر کشور سر گرفت. به مقامات انتظامی حالی کرده بود که از این طریق داره وجهه‌ای برای شاهنشاه درست میکنه. به هر صورت من با دیوانگی مخصوص خودم جلوشو گرفتم و اجازه ندادم منبر بره تا کشور آروم شد. وقتی نخست وزیر بودم باز هم علمدار علما و فئودالها علیه اصلاحات شاه شد تا قائله 15 خرداد پیش اومد. اون وقت بود که گرفتمش و حبسش کردم. در زندان فقط از من عرق و تریاک خواسته بود که براش فرستادم. بعد از نخست وزیری من آزاد شد و حالا باز منبر میره. فلسفی منبر میرفت و در حمایت از آیت الله خمینی سخنرانی میکرد و خونه‌اش محل رفت آمد روحانیونی بود که با دولت وقت مخالفت میکردن. ساواک هم برای گیر انداختن مخالفان سیاسیش روش‌های مختلفی داشت. پرویز ثابتی مسئول اداره سوم ساواک در کتاب دامگه حادثه که سال 1391 منتشر شد به این ماجراها اشاره کرده و توی این کتاب از فلسفی هم اسم برده. اون نوشته که تو سالهای 46 و 47 شمسی ساواک برای ساکت کردن واعظان و روحانیون مخالف حکومت پهلوی تعدادی از اونا رو به وسیله یکی از زنان عضو ساواک اغفال کرد تا در حین برقراری رابطه جنسی از اونا عکس و فیلم تهیه بشه. رضا رشیدپور هم چند سال بعد از انتشار این کتاب یعنی تو سال 1394 و در برنامه دید در شب در مصاحبه با شجونی یکی دیگه از روحانیونی که پرویز ثابتی تو کتابش ازش اسپرده در این مورد پرسید و شجونی جواب داد که رفتن دیدم 2 نفری یک چمدان به این بزرگی رو دارن میکشن میارن. چمدان آورد، میز ما هم خیلی بزرگ بود،
آقا این چمدان را وارونه کردن روی اون میز، دیدم پر شد اینقدر عکس بنده با یه خانمی. عرض کنم که این برنامه رو ساواک برای چند نفر از واعظین مشهور تهران انجام داد. برای مرحوم فلسفی، حجازی، بنده و به اعتراف خودشون برای 300 نفر از واعظین معروف. ساواک منو احضار کرد. یه نفر آقای تهامی بود، معاون ساواک تهران، و یکی هم آقای کمالی بود. ما رفتیم نشستیم. شروع کردن به صحبت کردن که ساواک چنین است و چنان است. شما آخوندا فکر کردید میتونید شاه رو برکنار کنید؟ تو میری منبر، باید با ما همکاری کنی. دیدم 2 نفری یه چمدون به چه بزرگی رو دارن میارن. چمدون رو وارونه کردن روی میز. روی میز پر شد از عکس بنده با یه خانم. من دیوانه شدم. رفتم مستقیم خونه آقای فلسفی. گفتم شما پدر مایی، رئیس جامعه واعظایی. فلسفی به من نگفت برای منم درست کردن. پا شد راه رفت و گفت هر کسی که فیلم برداری کرده غلط کرده. یه ذره حالم جا اومد. بیرون اومدم و یه آقایی من رو سوار کرد. مرحوم شیخ جواد مناقبی بود. به من گفت شجونی عکس فلسفی رو دیدی؟ گفتم نه. دست انداخت عکس رو برداشت. دیدم عکسش با همون خانومیه که با من عکسش بود. بعدها در مورد آقای فلسفی گفتن که به عنوان محلل از آقای فلسفی استفاده کردن. مگه آخوند کیه؟ فرزند همین آدمای معمولی، زن میگیره صیغه میکنه. اون چیزی که به فلسفی نسبت دادن گفتن واقعیت داره. مجری یعنی رشیدپور درباره عکس خود شجونی با اون زنم میپرس و در جواب شجونی میگه انشالله اون عکسم مونتاژه. اونی را که به فلسفی نسبت دادن گفتند واقعیت. نه، من به آقای فلسفی کاری ندارم، چون اینجا مرحوم من راجع به خود شاه میخوام بپرسم. عکسای شاه مونتاژ بود یا واقعیت داشت؟ انشالله مونتاژ بود. انشالله مونتاژ. محلل تو ادبیات فقهی به مردی گفته میشه که با زن 3 طلاقه ازدواج میکنه و اونو طلاق میده تا اون زن بتونه دوباره با همسر قبلی خودش ازدواج کنه. بعد از پخش شدن این برنامه، مؤسسه نشر آثار فلسفی به این صحبت‌های شجونی اعتراض کرد و این حرف‌ها رو دروغ و خلاف واقعیت دونست. و بعدم این عکس رو در سراسر مملکت پخش کردن. ولی بعد از پخش کردن خدا شاهد، یک دونه تلفن به من نشد به عنوان توبیخی، سرزنشی، اساءه ادبی. یه دونه تلفن نشد. فلسفی از 10 بهمن 1350 تا پیروزی انقلاب ممنوع المنبر بود و در 27 آذر 1377 شمسی و در سن 90 سالگی موقع سخنرانی برای مبلغان دینی از دنیا رفت و در حرم عبدالعظیم به خاک سپرده شد. مرسی از اینکه تا این لحظه همراه ما بودید. لطفاً نظراتتون رو پایین همین صفحه با ما به اشتراک بذارید. راستی اگه هنوز عضو کانال ما نشدید، خوشحال میشیم با عضویتتون از ما و فعالیت هامون حمایت کنید.